الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز هم در جستجوی گنج دیگری هستیم، یکی از گنج‌های بسیار مهمی که شاید با تمام همه داشته‌های شما اگر این گنج رو نداشته باشید فقیر هستید. شما اگر تمام گنج‌های دنیای مادی رو داشته باشید، اگر ثروت دنیا همه ملک شما هم باشد، اگر این گنج رو صاحب نباشید فقیر و نیازمند هستید و هنوزم احساس احتیاج میکنید. این گنج بسیار مهمی است که وجود اون برای شما تمام برکت ها و خیرها رو میاره و اون هم گنج قناعت هست. امروز در مورد گنج قناعت صحبت میکنیم و در جستجوی این گنج پنهانی هستیم که شماها شاید در دسترستون بوده و از اون شنیدید و درباره اون هم میدونید، اما اون رو به عنوان گنج حساب نکرده اید. قول معروفی است: القناعة کنز لا یفنی. حدیث است که فرمود قناعت گنجی است که پایان ندارد. این قناعت گنجی است که تمامی نداره، اصلا تمام نخواهد شد و خیلی از دردها، رنجها، بیماریها و دعواها و جنگها و حرامخوریها و تجاوز کردن به حقوق دیگران و اموال دیگران را تصاحب کردن برمیگردد به اینکه انسان قناعت ندارد. اگر خاک و گور دیده های ما را هم پر کند ولی قناعت نداشته باشیم، باز هم چشممون به دنبال مال دیگران هست. شما حتما میدانید اون کسی که داره میره دزدی میکنه یا دروغ میگه یا رشوه میگیره یا ربا میخوره، همه اینها به خاطر این هست که قناعت نیست. و نه تنها قناعت در بخش مال، بلکه قناعت در بخش جایگاه معنوی جامعه، در بخش شهوت‌های دیگر انسان. اگر قانع نباشی، کسی که قناعت ندارد به همسر خودش چشمش به دنبال زن همسایه هست. اون کسی که از شهوت شکمش، شهوت فرجش، اونی که از حلال داره اون رو سیر نمی‌کنه، چشمش به دنبال ناموس دیگران، به دنبال اموال دیگران، به دنبال جایگاه و مقام دیگران هست. ولی اون کسی که قانع هست بما آتاه الله، قناعت داره به اون چیزی که خداوند بهش داده، در نتیجه چشمش به دنبال حرام نیست. پس نبودن این گنج بسیار مهم که پیامبر فرمود کنز لا یفنی، موضوعی است بسیار بسیار پر اهمیت و نبودن اون هست که خیلی از بلاها، مصیبتها، دردها، رنجها و غمها و غصه‌ها و جنگها و دعواها رو به وجود میاره. وقتی قانع نیست کسی به اون که خداوند از حلال بهش داده، به دنبال حرام میرود. وقتی که قانع نیست در چه جایگاهی قرار داره، غم و غصه و خلاصه همه دردها و رنجهای معنوی و نفسی به اون رو میاره که چرا فلانی از من بالاتره، چرا اون رئیس من رئیس نیستم، چرا فلانی زیباست من زیبا نیستم، چرا فلانی مورد احترام هست من نیستم، چرا به دیگری سلام کردن به من نکردند. قناعت نداری به اون وضعیت و موقعیتی که درش قرار گرفتی. وقتی که قناعت نداری، خودت رو هم دوست نداری، از خودت بدت میاد و همیشه خودت رو مورد نقد، نه تنها نقد بلکه مورد سب و شتم قرار میدی. قیافه خودت رو مذمت میکنی، عقل خودت رو مذمت میکنی، دارایی خودت رو مذمت میکنی، فرزندت رو، همسرت رو و همه رو بد میگی و کم میدانی. چرا؟ چون قانع نیستی. پس قناعت گنجی است بسیار بسیار پر اهمیت و باید به جستجوی اون رفت و اون رو به دست بیاریم. ابتدا میرم سراغ این که قناعت چی هست که اینقدر ما درباره اون صحبت میکنیم. حرفای زیادی زده شده است. یکی از معانی که از قناعت میگیرن میگویند که قناعت یعنی رضایت، یعنی راضی باشی به اون چیزی که خداوند بهت داده. اینی که از عادی ترین و یا شاید ابتدایی ترین معنی است که اهل لغت گفتند که چون که هر چیزی که به او رو بیاری و راضی ازش باشی بهش گفته می شود قناعت. بعضی گفتند که قناعت عبارت است از زهد، یعنی اگه زاهد در دنیا باشی قانعی.
حالا ببینیم زهد چی هست. زهد رو این گونه معنی کردن، میگه از ضد الرغبتی والحرص علی الدنیا، یعنی زاهد بودن ضد رغبت به دنیا و ضد حرص در داشتن ملک دنیا هست. انسانی که زاهد هست رغبت ندارد به اون چیزهایی که مال خودش نیست. و ببینیم شیخ الاسلام ابن تیمیه میگوید ترک الرغبتی فيما لا ينفع في الآخرة وهو فضول المباح التي لا يستعان بها على طاعة الله. ایشون زهد رو اینطوری معنی میکنه، میگه زهد اینه که شما ترک، یعنی رغبت و میل به داشتن چیزهایی که هیچ فایده‌ای برای آخرتت نداره، این رو ترک کنی، این میشه زهد. از چیزهایی که حتی مباح و حلالن، حرام ها که دیگه موضوع دیگری است، همه باید از انجام دادن و از به دست آوردن حرام زاهد باشیم. اما زاهد حقیقی اون نیست که هر چیزی رو که درش فایده‌ای برای آخرتش نداره اون رو ترک میکنه. همیشه از خودش این سوال رو میکنه که این چه فایده‌ای برای من داره. وقتی که بهش گفته میشود این کار رو انجام بده، میگه برای آخرت من چه فایده‌ای داره. میگویند که این خونه رو بساز، میگه برای آخرت هم چه تأثیری داره. میگویند این کار رو بکن، میگه برای آخرت هم چه تأثیری داره. وقتی که همه اینها رو در یک معیار و یک کانال قرار میده و اون هم فایده داشتن و منفعت داشتن اون برای آخرت و سرانجامش باشه، این معنی زهده. معنی این نیست که شما مال دنیا نداشته باشی، بله داشته باش از مال دنیا، ولی این مال دنیا رو مطیه آخرتت قرار بده، یعنی وسیله و مرکبی قرار بده که تو رو به آخرت و به سرانجام منزل برساند، خدا را از تو خوشنود گرداند و بهشت رو نصیبت کند. این به معنی این هست. بعضی از اهل علم 3 مرتبه برای زهد قرار دادن، گفتن این مرتبه این هست، مرتبه بلغه هست. بلغه یعنی این که به اندازه مال دنیا رو طلب کنی و از شهوات دنیا فرقی نمی کند، شهوت داشتن مال باشه، فرزند باشه، جاه و مقام باشه، شهوت شکم باشه یا فرج باشه، همه این شهوات رو میگن تا زمانی که تو رو به حدی برساند که جا نمانی از کاروانی که تو رو به منزل مقصود میرساند یا تو رو برساند به مقصدت، این مطلوب هست و خوب هست. غیر از این دیگه نباید به دنبالش بری. بعضیا میگن مرحله دومی وجود داره یا درجه دومی وجود داره، اونه که حد کفایته، یعنی چقدر نیاز داری در این دنیا. و پیامبر علیه السلام میفرمود که اللهم ارزق آل محمد کفافا، میگفت خدای آل محمد رو کفاف بده، یعنی رزق و روزیشون رو به اندازه‌ای بده که نه سرمایه‌دار خیلی سرمایه‌دار باشن و نه فقیر باشن، کفاف زندگیشون رو بهشون بده. گفتند که زهد کفاف هست. و درجه سوم رو گفتند که اینه که انسان در مرحله سوم تا جایی باشد که هر چی که براش مقدور هست از راه حلال به دست بیارد و حرام رو ترک کند. دیگه زیاد و کمیش ممکنه، حتی اگر انبار فراوانی داشته باشد اشکالی ندارد، باز هم طلب کند مادامی که در توانش هست و میتونه از اون حلال طلب کنه و اما چشمش به دنبال مال مردم، به دنبال داشته های دیگران نباشه، اون رو از طریق حلال طلب کنه. درسته. پس قناعت داشتن همه اینها، انسان قانع باشه به اون چیزی که خداوند بهش بخشیده است. قنعه بما آتاه الله، اگر خداوند بنده رو دوست داشته باشد اون رو قانع میکند به اون چیزی که بهش داده. پس طلب قناعت کردن، طلب رضایت کردن امر بسیار بسیار مهمی است. حالا ببینیم این گنجی که ما دنبالش هستیم چه تأثیری دارد. این گنج چه تأثیراتی رو بر زندگی ما میگذارد. اولا دل ما رو پر از ایمان به خداوند می کند. قناعت این هست که انسان اعتماد به خداوند دارد، راضی است به رضای خداوند و راضی است به اون چیزی که خداوند بهش بخشیده است و چنان یقینی دارد وقتی که هر چی رو خدا داد اینقدر یقین داره به خداوند، ایمانش به خداوند اینقدر قوی هست که با یقین تمام میگوید این خیر من است و به دنبال این نیست که غیر از اون رو که خداوند برایش رقم زده است رو بطلبد. لذا اون کسی که
قانع هست به هر روزی که خداوند بهش داده. میگه روزی من رو خداوند داده، یقین دارم این خیر و صلاح منه و یقین داره به این که خداوند ضمانت رزق رسانی رو کرده است. و فی السماء رزقکم و ما توعدون. اینقدر یقین داره، میگه رزق من در آسمانه، دست خداونده. با یقین تام این رو میگه و قانع به اونی که خداوند بهش میده. همه وسایلی که ما قرار داریم و در دست ما هست و داریم تلاش میکنیم، همه اسباب اساسی، اسباب و وسایل هستند و وظیفه داریم که برای کسب رزق حلال همه اسباب رو به کار ببریم. ولی در عین حال انسان قانع اون کسی است که میداند رزق و روزی او در آسمان است. و فی السماء رزقکم و ما توعدون. به خاطر همین ایمانش به خداوند در بالاترین درجه هست، در درجه یقین هست. اون کسی که قانع به داده هایی که خداوند بهش داده است در کمال ایمان و اعتماد و ثقه هست به خداوند باری تعالی. ابن مسعود میگه این ارجى ما اكون للرزق اذا قالوا ليس في البيت دقیق. میگه من اینقدر یقین دارم که وقتی که یعنی داشتن رزق و روزی هم مانند یقینم است که بگن تو خونت آرد نیست، و یقینم به خداوند اینقدر زیاد است که حتما تحقق پیدا می کند. یعنی این که میدونم که رزقی که در آسمان دارم و رزقی که توی خونه هم دارم همه رو به طور یقین مثل هم میبینم. و امام احمد میگوید اسر ایامی الی یوم اصبح و لیس عندی شیء. میگه خوشترین روز من اون روزی است که بیدار میشم از خواب و ببینم هیچی ندارم. این روز خوشترین روز منه. این کمال یقینه که تو بدونی در اون روزی که میای خوشترین روز تو اونه که فکر کنی که هیچ، بیدار شی ببینی چیزی نداری و در اون لحظه اگر بهت گفتن که توی خونه هیچی برای خوردن نیست، ولی تو غمگین نشدی، ولی تو اندوهگین نشدی، ولی تو شروع نکردی به جزع و فزع، شروع نکردی به گله و شکوه از خداوند، شروع نکردی به التماس این و اون چیزی بهت بدن، این بدن که تو قانعی. وگرنه اگه همین که بهت گفتن که نداریم شروع کردی به ناراحتی. قول ابن مسعود هم همینه، این ارجى ما اكون للرزق اذا قالوا ليس في البيت دقیق. میگه امیدوار کننده ترین روز من اون روزی است که میگن تو خونت آرد نیست. یعنی منظورشون اینه که چیزی برای خوردن نیست. در خونه هرچی هست خوردنی وجود نداره. و فضیل ابن عیاض میگه اصل الزهد الرضا بالله و الرضا من الله. اولین یا اساسی ترین و از پایه زهد و تقوا اینه که تو راضی باشی به رضای خدا. و ایضا در جای دیگه میگه القنوع هو الزهد و هو الغنا. میگه قناعت عبارت است از زهد و زهد هم یعنی ثروت و سرمایه. شما وقتی که قانع هستی به اون چیزی که خداوند بهت داده از همه دنیا غنی تری. ولی اون دلی که فقیره و پیامبر فرمود الغنا غنا النفس، ثروتمندیه که دلت ثروتمند باشه و چشمت سیر باشه و عقل و وجدان و درونت سیر باشه از این که نه طمعی به مال دیگران داری، نه چشمی به دنبال داشته های دیگران داری، از مال دنیا، از ثروت دنیا، از مقام دنیا، از شهوت دنیا، هرچه هست مال مردم رو نمیخوای. این تو غنی هستی. ولی وقتی که جیبهات پر از پوله اما چشمت به دنبال پول دیگرانه. در این دنیا چقدر فراوانند که اموال زیادی دارند اما هنوز به دنبال دزدی هستند. اموال زیادی دارند اما هنوز به دنبال غارت دیگرانند، فریب دیگران هستند. ندار نیست، داره اما در تجارتش داره دروغ میگه. ندار نیست اما داره فریب میده. در همه قراردادهاش دروغ وجود داره. در همه معاملاتش فریب وجود داره. کلاه سر دیگران میذاره، قراردادهایی میبنده که همیشه بتونه زیر اونها بزنه اگر یه روزی دید که به نفعش نیست، و خیلی چیزها رو از دیگران پنهان میکنه به خاطر اینکه دلش فقیره.
ثروتمندانی هستند که در ادب و اخلاق فقیرند و خیلی مهمه. و شخصیت هایی که میبینی شخصیت پولدار، مقامدار، اما گدا صفتن، اما هنوز داره گدایی میکنه به همون اسلوب یا به شیوه دیگری، در لباس دیگری، در شیوه دیگری داره تکدیگری میکنه و گدایی میکنه، یا به خاطر مال دنیا، یا ثروت دنیا، یا مقام دنیا، یا پست و شهرت. به خاطر اون حاضر همه ناحق ها رو بپذیره، حاضر همه حق ها رو زیر پا بذاره و فقط به خاطر اینکه چاپلوسی کنه، چون ضعیفه، چون نفسش نفس غنیی نیست، نفس ضعیف و فقیر و ناتوانی است، لذا جلو همه خم و راست میشه به خاطر اینکه یک چندرغازی از مال دنیا بهش بدن یا مقام و پستی رو بهش بدن. این حسن بصری میگه این من ضعف یقینک ان تکون بما یدک اوثق منک بما فی ید الله. میفرماید که ضعف یقین اون چیزی است که اعتمادت به چیزی که در دست خودت هست بیشتر از اونی باشه که در دست خداست. یعنی اون چیزی رو که داری تو حسابت، توی بانکت هست، یا اون چیزی که توی جیبت هست، خیالت راحت تا جیبت پره. همین که جیبت خالی شد دیگه هیچ یقینی به اونی که در دست خداونده نداری. ولی این ضعف یقینه، باورت به این بگی داشته من اینه که در دستمه، اما اونی که یقین داره میگه داشته من اونیه که در دست خداونده و یقین به اون بیشتره. اینه که باید حتما این موضوع رو مد نظر داشته باشیم و این رو بدونیم. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر، فرصتی دیگر، همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.